هموطنان عزیز، یاران مقاومت و مهمانان گرامی، سلام و درود بر همه شما. شما فریاد آزادی هر ایرانی علیه استبداد و وابستگی هستید. فریاد هر ایرانی برای جمهوری، دموکراسی، جدایی دین از دولت و سرنگونی حاکمیت آخوندی. از اینجا همراه با شما گرمترین سلام ها و درودهایمان به قیام آفرینان، به رزماوران کانونهای شورشی و مشعلداران آزادی در سراسر ایران. در سالگرد انقلاب ضد سلطنتی مردم ایران به راهگشایان و راهبران آن انقلاب بزرگ، به ویژه حنیف نژاد، سعید محسن بدیع‌زادگان و احمدزاده پویان جزنی و پاک نژاد ادای احترام می کنم. امروز 19 بهمن است. در 37مین سالگرد عاشورای مجاهدین به اشرف شهیدان و سردار شهید خلق موسی خیابانی و دیگر شهیدان این نبرد قهرمانانه درود می‌فرستم. خون و رزم جوشان آنهاست که پایداری ملت ایران در برابر خلافت ضد ایرانی آخوندها را تضمین کرده است. با سرنگونی دیکتاتوری فاسد و شکنجهگر شاه، وارثان حقیقی او خمینی و خامنه‌ای سر برداشتند و مردم ما در برابر خود گردابی از وحشت و ظلمت دیدند که میبایست از آن بگذرند تا به ساحل نجات و آزادی برسند. خوشا ملت ایران که بخش اعظم این راه سخت را با قیامها و نبردهایی مثل 30 خرداد، فروغ جاویدان و پایداری اشرف طی کرده است. امروز کناره های آن ساحل امیدبخش نمایان شده و فانوسهایش در قیامها و اعتراضهای 1 سال اخیر می درخشد. به گواهی عفو بین الملل 7000 نفر به خاطر اعتراض علیه رژیم در 1 سال گذشته دستگیر شدند. البته شمار دستگیری ها بسیار بیشتر است. به علاوه اینکه آخوندها برخی قیام کنندگان را تحت عنوان خودکشی به قتل رساندند. بسیاری را شکنجه کردند و علیه هموطنان عرب، کرد و بلوچ، علیه کارگران، معلمان، دانشجویان و به خصوص زنان و جوانان و سایر مردم به پا خواسته به سرکوب و ارعاب دست زدند. با این همه ملت ایران با فدای 120,000 شهید هرگز تسلیم نشد و خیزش‌ها و اعتراضها ادامه یافت و ادامه دارد و این قیامی است تا پیروزی. همچنان که مسعود گفته است، میتوان شعله‌های قیام را به یکدیگر گره زد تا آتش فشانی برانداز و بنیانکن به پا شود. پاسخ واقعی و ضروری و حقیقی جنگ 100 برابر و شورشگری حداکثر بوده، هست و خواهد بود. آنقدر که از طریق کانونهای شورشی به ارتش آزادی بخش ملی اطلاع یابد و سپاه دشمن ضد بشر را در هم بکوبد. دوستان و یاران مقاومت، ملت ما دوران تازه‌ای را آغاز کرده است. دوران تازه‌ای از نبرد برای به زیر کشیدن استبداد مذهبی. از این رو انتظار دارد که جامعه جهانی این مبارزه را محترم بشمارد و هدف والایش را که رهایی ایران و جهان از شر و شرارت فاشیسم دینی است به رسمیت بشناسد. در این خصوص دولت‌های غرب مسئولیت مضاعف دارند، زیرا به ویژه در 2 دهه گذشته در حفظ این رژیم نقش داشته‌اند. سیاست مماشات فرصت‌های بیشماری برای بقای رژیم به وجود آورد و به خصوص با سرکوب و لیستگذاری و محدودسازی مقاومت ایران راه تغییر در ایران را بست. دقیقاً به همین دلیل پایان قطعی این بحران‌ها در این است که حق مقاومت مردم ایران برای سرنگونی فاشیسم دینی و دستیابی به آزادی به رسمیت شناخته شود. این
قلب راه حل مسئله ایران است. این راه آزادی ایران است و این راه صلح و آرامش در منطقه و در جهان است. بنابراین بر ضرورت قرار گرفتن سپاه پاسداران و وزارت اطلاعات آخوندها در لیست وزارت خارجه آمریکا و اتحادیه اروپا تأکید می‌کنم. از کسانی که هنوز در سیاست فرسوده مماشات با آخوندها در جا میزنند میپرسیم چرا میخواهید رنج و خون مردم ایران و ملت‌های منطقه ادامه پیدا کند؟ آیا کافی نیست؟ راستی چه اتفاقی باید بیفتد تا از تروریسم وحشی آخوندها که در ماه‌های اخیر باز هم در قلب اروپا و آمریکا نمایان شد درس بگیرید؟ حرف ما این است که در مقابل رژیم آخوندی بایستید و دست آخوندها را از برنامه موشکی و از هر گونه تسلیحات و امکانات قطع کنید. مردم و مقاومت ایران نمیخواهند این رژیم نه یک فشنگ در دست داشته باشد، نه یک بشکه نفت بفروشد و نه $1 از دارایی ملت ایران را برای سرکوب و تروریسم خرج کند. هدف مردم و مقاومت ایران سرنگونی تمامیت این رژیم است. هدف آزادی، دموکراسی و حاکمیت مردم است. آری، حالا نوبت سرنگونی شیخ است و زنان و مردان فداکاری که هرگز به ظلمت رژیم ولایت فقیه تسلیم نشدند با کانونهای شورشی دست در دست قیام آفرینان هدف پرشکوه آزادی را محقق می کنند و قطعاً تاریکی استبداد مذهبی به سپید دم آزادی خواهد رسید. سلام بر آزادی، سلام بر مردم ایران و درود بر عزم جزم شما یاران خستگی ناپذیر.